نبرد هران. در سال 53 پیش از میلاد کراسوس امپراتور روم در اوج قدرت و اقتدار روم با هدف تصرف ایران به شیوه اسکندر مقدونی و بدل شدن به قدرت بلا منازع منطقه به ایران حمله کرد. این بزرگترین لشکرکشی در تاریخ ایران باستان است. اورود پادشاه اشکانی که به پیروزی در این جنگ تردید داشت با بخش عمده‌ای از ارتش ایران به ارمنستان رفت تا با اشغال آنجا علاوه بر جلوگیری از رسیدن هر نوع کمک به کراسوس در صورت شکست سورنا در جنگ و سقوط پایتخت فرصت دوباره‌ای برای مبارزه داشته باشد. سورنا که خود اورود را به تخت پادشاهی ایران رسانده بود با تنها 10,000 تن سواره شامل 1000 سوار سنگین اسلحه و 9,000 سرباز سبک اسلحه به مقابله با سپاه کراسوس رفت. سپاهی شامل 7 لژیون به تعداد 42,000 تن پیاده و سواره و 1000 نیروی ویژه به رهبری پسر کراسوس پوبلیوس. نبردی که بزرگترین نبرد تاریخ ایران باستان بود و بزرگترین شکست تاریخ روم لقب گرفته و مملو از نوآوری و ابتکارات متنوع است. کراسوس پس از تصرف شهر هران از رود فرات عبور کرد و رسما وارد سرزمین پارتیان شد. اورود سفیرانی نزد او فرستاد و پیشنهاد داد که بدون جنگ و خونریزی به سرزمین‌های روم بازگردد. اما کراسوس سودای فتح سرزمین ایران را در سر داشت. پس از پیشروی در مسیر بیابانی طولانی دیدبان‌های رومی سپاه پارت را در حال نزدیک شدن دیدند. سپاه روم خسته و تشنه بود، اما کوچکی سپاه پارت باعث شد که کراسوس به جای دادن استراحت به سپاه تصمیم به حمله پیش دستانه بگیرد. لشکر اشکانیان از دور مانند لشکر بادیه نشین به نظر می رسید و چیز ترسناکی در آن دیده نمی شد. به این خاطر که سورنا به سوار نظام خود دستور داده بود سپرهای خود را با پتو و پوست حیوانات بپوشانند. زمانی که ارتش روم به سپاه پارت نزدیک شد به دستور سورنا پوشش‌ها را از روی سلاح‌های خود برداشتند و رومیان در مقابلشان سربازان زره‌پوشی را با درجات مختلف نظامی دیدند که زره‌ها و سپرهاشان زیر نور خورشید می‌درخشید. به دستور سورنا 1000 سوار نظام سنگین اسلحه به سمت مربع دفاعی رومی‌ها یورش بردند. کراسوس به سپاهیانش دستور داد تا آرایش دفاعی مربع شکل بگیرند تا از تیرهای سپاه پارت در امان باشند. سواران کماندار پارت این آزادی را پیدا می‌کنند تا پیاده نظام رومی را آزار دهند. اما این دقیقاً همان موقعیتی بود که رومی‌ها خودشان را برایش آماده کرده بودند. لشکریان رومی با نظمی فوق‌العاده دیواری از سپرهایشان ساختند که غیر قابل نفوذ بود، حتی در برابر نیزه‌های سنگین زره‌پوشان ارتش پارت. سورنا پی برد که نیروی سهمگین سوار نظام او قادر به در هم شکستن دیوار دفاعی رومی‌ها نیست. او دریافت که ناچار است از چالاکی و قدرت تیراندازی ارتش خود استفاده کند. در این هنگام پیاده نظام روم به جلو یورش بردند، ولی سیلی از تیرهای سپاه سورنا آنها را به عقب راند. هزاران نفر از کمانداران پارت شروع به محاصره مربع دفاعی رومی ها کردند و بارانی از هزاران تیر بر سر سپاه متراکم رومی ها ریختند. پارت ها حتی هنگام دور شدن نیز رو به عقب تیراندازی می کردند. این همان تیراندازی پارتی بود. اما هنوز اکثریت سپاه روم آسیب ندیده و پشت یا زیر سپرهای بزرگشان پناه گرفته بودند. کراسوس می‌دانست که اگر مربع دفاعی تاب بیاورد به زودی تیرهای لشکر پارت تمام خواهد شد. اما سورنا برای این موقعیت برنامه ریزی کرده بود. صدها شتر با بار پیکان پیش آمدند تا تیراندازان را تغذیه کنند. تمهیدات لوجستیکی پارت‌ها یعنی استفاده از شترها برای حمل آب و به خصوص مهمات بیشتر برای برنده آنها در برابر رومی‌ها بود. کراسوس حالا در یک موقعیت ناامید کننده قرار گرفته بود. او به فرزندش پوبلیوس پیام داد که 1300 سوار نظام نیروی ویژه، 4000 سرباز پیاده و 500 تیرانداز را همراه خود کرده و به سواران پارت حمله کند وگرنه کل مربع دفاعی محاصره می شود. وقتی پوبلیوس پیشروی کرد پارت ها به آنها پشت کردند و سریعا عقب نشینی کردند. رومی ها آنها را تعقیب کردند. کراسوس و پوبلیوس در این اندیشه بودند که دخل دشمن در حال فرار را در می آورند، غافل از این که شوک ترسناکی در انتظارشان بود. پوبلیوس به تعقیب سپاه پارت ادامه داد، ولی همین که پارت ها کمی از جبهه اصلی نبرد دور شدند کمانداران سوار نظام ناگهان ایستادند. سپس زره‌پوش‌هایی به آنها ملحق شدند و از روبرو به رومی‌ها حمله کردند. سپاهیان رومی که بر اسب سوار بودند و سپرهای سبکی داشتند به وسیله نیزه‌های سنگین پارت‌ها از پا در آمدند.
و در همین حین کمانداران نیز دور زدند و از دو طرف به سپاه روم تیراندازی کردند. پابلیوس زخمی شد. او و سایر بازماندگان عقب نشینی کردند و به سمت یک تپه کوچک رفتند و این آخرین ایستادگیشان در برابر رگباری از تیرها بود. پابلیوس نمیخواست زنده دستگیر شود، اما در حالی که قصد خودکشی با خنجرش را داشت، تیری به دستش اصابت کرد و در آن فرو رفت. پس به محافظش دستور داد تا با شمشیر خودش او را بکشد. در نهایت پارتها سر پابلیوس را از تنش جدا کردند و بر نیزه نهادند. کراسوس سربازانش را از آرایش مربعی خارج کرد و در یک آرایش نظامی معمول درآورد. زرهپوشان سواری پارت با نیزه‌های سنگینشان از روبرو به رومی‌ها حمله کردند و کمانداران نیز از هر دو سوی سپاه روم بارانی از تیر بر سر آنها ریختند. اما تاریکی شب نزدیک بود و این تنها شانس رومی‌ها بود. کراسوس با توجه به مرگ فرزندش و تلفات سنگین پریشان‌تر از آن بود که بتواند تصمیم مهمی بگیرد. در تاریکی شب کاسیوس و سایر فرماندهان تصمیم گرفتند محل استقرار خود را ترک کنند و به شهر حران که در آن نزدیکی بود بروند. آنها تقریباً 4000 مجروح را پشت سر خود رها کردند. سرگاه پارتها به آنها حمله و همه را خلاص کردند. سپس به سمت شهر حران حرکت کردند. حران شهر بزرگی نبود و گنجایش این همه سپاه را نداشت. سپاه پارت کشتگان بسیاری به رومی‌ها تحمیل کرده بود، اما رومی‌های خسته مقاومت قابل توجهی از خود نشان دادند. سربازهای کراسوس با سپرهای خود او را پوشاندند تا از او محافظت کنند، اما برخی از افراد تنها راه نجات را در توافق صلح می‌دیدند و درست هنگامی که سورنا این پیشنهاد را داد، انضباط سپاه از میان رفت. سورنا پیشنهاد داد که کراسوس برای مذاکره بر سر شرایط صلح با او ملاقات کند. کراسوس به قضیه مشکوک بود، اما سربازانش به دنبال هر شانسی برای زنده ماندن بودند. پارتها برای کراسوس یک اسب فرستادند، اما به محض اینکه او سوار اسب شد، همهمه و مشاجره‌ای در بین افسران سورنا و کراسوس در گرفت. در این شلوغی و درگیری بود که کراسوس کشته شد. وقتی کراسوس و تعدادی از افسران بلند پایش کشته شدند، سپاه روم به معنای واقعی کلمه بی سکاندار شد. از لحظه ورود سپاه روم به سرزمین پارت 20,000 رومی کشته شده و 10,000 نفر نیز به اسارت در آمده بودند. چیزی از 7 لژیون روم باقی نمانده بود. 7 درفش یا پرچم عقاب نشان سپاه روم ضبط شده بود. بزرگترین شکست تاریخ ارتش روم در نبرد حران صورت گرفت. در آن سو مطابق گفته‌های مورخین اروپایی، سپاه ایران تلفاتی کمتر از 100 تن داده بود. کاسیوس با حدود 10,000 رومی به داخل روم فرار می‌کنند. کاسیوس بعدها به انتقام این شکست جولیوس سزار را در سنای روم به قتل می‌رساند، در حالی که او قصد داشت تنها 3 روز بعد با 16 لژیون به ایران حمله کند و به این شکل اثرات مهیب این شکست دیگری را برای روم رقم زد. کمتر شخصی در تاریخ ایران باستان مانند سورنا وجود دارد که سرنوشت تاریخ دنیا را عوض کرده باشد. نبرد حران بزرگترین پیروزی اشکانیان و بزرگترین شکست روم است. این جنگ مملو از نوآوری، ابتکار و شجاعت این سردار ایرانی است. سورنا را مبدع جنگ‌های پارتیزانی می‌دانند و قطعاً در تاریخ ایران باستان نام هیچ سردار دیگری به درخشانی او نیست. اما پس از این پیروزی به دلیل محبوبیت بیش از اندازه او در بین مردم، اورود پادشاه اشکانی دستور قتل او را صادر می‌کند و کشور را از خدمات این سردار شجاع محروم می‌سازد و دیگر هیچگاه اشکانیان به چنین پیروزی خیره کننده‌ای دست نمی‌یابند.